منوچهر. پادشاهی منوچهر 120 سال بود. منوچهر 1 هفته با درد بود. 2 چشمش پرآب و رخش زرد بود. به 8م بیامد منوچهر شاه، به سر برنهاد آن کیانی کلاه. همه جادویی ها به دفسون ببست، برو سالیان انجمن شد 260. همه پهلوانان روی زمین، برو یکسره خواندند آفرین. چو دیهیم شاهی به سر برنهاد، جهان را سراسر همه مژده داد. به داد و دهشن و به مردانگی، به نیکی و پاکی و فرزانگی. منم گفت بر تخت گردان سپهر، همم خشم و جنگ است و هم داد و مهر. زمین بنده و چرخ یار من است، سر تاجداران شکار من است. همم دین و هم فرح ایزدی، همم بخت نیکی و دست بدی. شب تار جوینده کین منم، همان آتش تیز برزین منم. خداوند شمشیر و زرین کفش، فرازنده کاویانی درفش. فروزنده تیغ و برنده میغ، به کین اندرون جان ندارم دریغ. گه بزم دریا 2 دست من است، دم آتش از برنشست من است. بدان را ز بد دست کوته کنم، زمین را به کین رنگ دیبه کنم. گراینده گرز و نماینده تاج، فزاینده داد بر تخت عاج. ابا این هنرها یکی بنده ام، جهان آفرین را ستاینده ام. به راه فریدون فرخ رویم، نیامان کهن بود گر ما نویم. همه دست بر روی خندان زنیم، همه داستانها ز یزدان زنیم. کزو تاج و تخت است و زومان سپاه، بدومان امید و بدومان پناه. هر آن کس که در 7 کشور زمین بگردد ز راه و
بتابد ز دین نماینده رنج درویش را زبون داشتن مردم خویش را برافراختن سر به بیشی و گنج به رنجور مردم نماینده رنج همه سر به سر نزد من کافرند از آهرمن بدکنش بدترند هر آن دینوری کو برین دین بود ز یزدان و از منش نفرین بود وزان پس به شمشیر یازیم دست کنم سر به سر کشور از کشته پست همه پهلوانان پاکیزه دین منوچهر را خواندند آفرین که فرخ نیای تو این دید راه تو را داد آیین تخت و کلاه تو را باد جاوید تخت ردان همان تاج و هم فره موبدان دل ما یکایک به فرمان توست همه جان ما جای پیمان توست جهان پهلوان سام بر پای خاست چنین گفت کای خسرو داد و راست ز شاهان مرا دیده بر دیدن است ز تو داد و از من پسندیدن است پدر بر پدر شاه ایران تویی گزین سواران و شیران تویی دلت شادمان بخت بیدار باد بر این همت ایزد نگهدار باد تو از باستان یادگار منی به تخت کیبر نگار منی به بزم اندرون شید تابنده ای به رزم اندرون شیر پاینده ای زمین و زمان خاک پای تو باد همان تخت پیروزه جای تو باد چو شستی به شمشیر هندی زمین بدارام بنشین و رامش گزین از این پس همه نوبت ماست رزم تو را جای تخت است و بگماز و بزم مرا پهلوانی نیای تو داد دلم را خرد هوش و رای تو داد پس از پیش تختش گرازید سام پسش پهلوانان نهادند گام
داستان زال و رودابه. کنون پرشگفتی یکی داستان، بپیوندم از گفته باستان. نگه کن که مر سام را روزگار، چه بازی نمود ای پسر گوش دار. نبود ایچ فرزند مر سام را، دلش بود جوینده کام را. نگاری بد اندر شبستان اوی، ز گلبرگ رخ داشت و از مشک موی. از آن ماهش امید فرزند بود، که خورشید چهره برومند بود. ز مادر جدا شد بدان چند روز، نگاری چو خورشید گیتی فروز. به چهره نکو بود برسان شید، ولیکن همه موی بودش سپید. پسر چون ز مادر برین گونه زاد، نکردند یک هفته بر سام یاد. شبستان آن نامور پهلوان، همه پیش آن خرد کودک نوان. کسی سام یل را نیارست گفت، که فرزند پیر آمد از خوب جفت. یکی دایه بودش به کردار شیر، بر پهلوان اندر آمد دلیر. که بر سام یل روز فرخنده باد، دل بدسگالان او کنده باد. پس پرده اندر یل نامجوی، یکی پاک پور آمد از ماه روی. تنش نقره پاک و رخ چون بهشت، بروبر نبینی یک اندام زشت. از آهو همان کش سپید است موی، چنین بود بخش تو ای نامجوی. فرود آمد از تخت سام سوار، به پرده اندر آمد سوی نوبهار. چو فرزند را دید مویش سپید، ببود از جهان سر به سر ناامید. سوی آسمان سر برآورد راست، ابا کردگار او به پیکار خواست. که ای برتر از کژی و کاستی، بهی زان فزاید که تو خواستی. اگر من گناهی گران کرده ام، اگر کیش آهرمن
آورده ام به پوزش مگر کردگار جهان به من بر ببخشاید اندر نهان بپیچد همی تیر جانم ز شرم بجوشد همی در دلم خون گرم از این بچه چون بچه اهرمن سیه پیکر و موی سر چون سمن چون آیند و پرسند گردن کشان چه گویم از این بچه بدنشان چه گویم که این بچه دیو چیست پلنگ دورنگ است گر بربریست از این ننگ بگذارم ایران زمین نخوانم بر این بوم و بر آفرین بفرمود پس تاش برداشتند از آن بوم و بر دور بگذاشتند به جایی که سیمرغ را خانه بود بدان خانه آن خرد بیگانه بود نهادند بر کوه و گشتند باز برآمد بر این روزگاری دراز چنان پهلوان زاده بیگناه ندانست رنگ سپید و سیاه پدر مهر و پیوند بفگند خوار جفا کرد با کودک شیرخوار یکی داستان زد بر این شیر پیر کجا کرده بود بچه را سیر شیر که گر من تو را خون دل دادمی سپاس ایچ بر سرت ننهادمی که تو خود مرا ویژه خون دلی دلم بگسلد گر ز من بگسلی چو سیمرغ را بچه شد گرسنه به پرواز بر شد دمان از بنه یکی شیرخواره خروشنده دید زمین را چو دریای جوشنده دید ز خاراش گهواره و دایه خاک تن از جامه دور و لب از شیر پاک به گرد اندرش تیره خاک نژند به سربرش خورشید گشته بلند پلنگش بدی کاچکی مام و باب مگر سایه ای یافتی ز آفتاب فرود آمد از ابر سیمرغ و چنگ بزد برگرفتش از آن
گرم سنگ. ببردش دمان تا به دلبرز کوه، که بودش بر آنجا کنام گروه. سوی بچگان برد تا بشکرند، بدان ناله زار او ننگرند. ببخشود یزدان نیکی دهش، همه بودنی داشت اندر زهش. نگه کرد سیمرغ با بچگان، بدان خورد خون از دو دیده چکان. شگفتی بدو بر فگندند مهر، بماندند خیره در آن خوب چهر. شکاری که نازکتر آن برگزید، بدو داد تا او به لب می مزید. بر این گونه تا روزگاری دراز، برآورد و دارنده بگشاد راز. چنان کودک خرد پرمایه گشت، بر آن کوه بر کاروانها گذشت. یکی مرد شد چون یکی زاد سرو، برش کوه سیم و میانش چو غرو. نشانش پراگنده شد در جهان، بد و نیک هرگز نماند نهان.